السلام علیکم بیننده های عزیز و محترم، خوب هستین؟ بخیرین؟ جان شما جوره. امید منم و از خدا دعا منم که تمام شما جور و صحتمند باشین و خوش و خندان باشین همراه فامیل خو. خوب عزیزان، امروز ما قد از شما شیر منم که در لوکداون برای از ما یک دن آردرم ده بودک برای برایدل همپر که ما تیار کردنی بودم دیگه. امیتر که شما خبر هستین نو بیزنس از ما که چینل امی پیج دارم من اینستاگرام، اونجا شما مر فالو میتونین دیگه. هر کس که آردر دادنی بودک دیگه ما در آردر امی چیزار تیار منم دیگه، کم هلکا پولکا خوراکم تیار منم دیگه. باز میت برایدل همپر شد از این هم تیار منم برای شما. هر کس که در ملبورن زندگی مونه اگر خواستین ما برای شما در آردر تیار منم دیگه. اینال شما میگردین که از خاطر که لوکداون بودک دیگه بسیار کم چیز سامانا پیش از ما اویلیبل بودک، از اون خاطر ما خدم دمزو بجت کسته. اینال شما توخکین ما چطور برایدل همپر تیار منم. خوب عزیزان، پیج نیم خوراک ما خود شما منشن کنم دیگه که مرزیا فود دایری پیج از ما نام پیج از ما است. من اینستاگرام اونجا مر فالو کنین دیگه، مرا آردر داده میتونین دیگه. پیج ما دنا برای امزی بیزنس ما که است ایونتس دیکور اند دوت پارتی هایر بای ام کی. او هم است پیج ما برای امزی بیزنس دیگه که سیت اپ استیج دکوریشن ما مونم دیگه. ویدیوی مر ضرور سیل کنین. برای خینه ما آردر داشتم دیگه، او را ما تیار کردم دیگه. میتر پیش بخیر دیگه ویدیوش مایا دیگه برای خینه آرسی ولیمه و غیره دیگه برثدی سلیبریشنز شده امینا ما آردر میگیرم دیگه. استیج هم تیار منم برای شما. هر کس که در ملبورن زندگی منه دیگه او ویدیوی منم ضرور چک اوت کنین. خوب عزیزان، شما دیدین که بسیار آسان طریقه دیگه یعنی میکاپ برایدل همپر شما تیار کردم. شما نشان دادم، یاد دادم که چطور تیار میشن دیگه. اینی هم بوده که برای بیگ و شوز و غیره که ما گرفتم مامی باکسی شوز که است امورا دوباره استعمال کردم. بولار بلیشی قد گلو چسباندم دیگه، بلیش کم ریبین زده که تای میزنی دیگه. امیتر سیمپل مطلب سیمپل هم است، الیگنت هم است، خوب شمی لگه.
عزیزان این بوده که امروز کار از ما که ما آردر داشتم برای برایدل همپر دیگه برای عروسی کلاینت مرا آردر داده بودن دیگه. امید کنم که از این ویدیو خوشم اومده باشه و ضرور لایک کنین دیگه اگر خوشم اومده بود دیگه. اگر شما خواستین که آردر برای شما تیار کنم دیگه در اینستاگرام پیج از ما ضرور مرا فالو کنین، اونجا شما مرا کانتکت میتونین دیگه. ما در ملبورن زندگی مونم. تشکر زیاد از تایم شما، از وقت شما. تا دیدار بعد، خدا حافظ و نگهدار.